سلام، خیلی خوش اومدیم به دومین ویدیو از کانال یوتیوب من. موضوع امروز در مورد how to find work you love هست، یعنی اینکه چطوری اون کاری که بهش علاقه دارید رو پیدا بکنین. که سخنران امروزمون که در واقع خلاصه ای از سخنرانیشو دارم براتون میگم، آقایی هست به اسم اسکات دینسمور که ایشون در دانشگاه سانتا باربارا درس خوندن و کوفاندر و فاوندر و سی ای او شرکت لیو یور لجند هستن. در سال 2011 ایشون به همراه 2 تن دیگر از دوستان خودشون تیلر ترانر و همچنین جیمز کلیر یک گروه 3 نفره رو به اسم مایند مستر گروپ تشکیل دادن. متاسفانه آقای اسکات دینسمور در سن 33 سالگی بر اثر حادثه‌ای در حین بالا رفتن از کوه جان خودشون رو از دست دادن. آقای اسکات دینسمور در سخنرانیشون میگن که تا حالا شده که مشغول انجام کاری باشی که اونو اصلا دوستش نداشته باشی، یعنی هر روز صبح که بخوای از خواب بیدار بشی و بری سر کارت، بخوای انگار سرتو بکوبونی به مانیتور. ولی میخوام بهت بگم که تو تنها نیستی. 80% از آدم‌ها اینطوری هستن. ولی چیزی که جالبه اینه که چی میشه که بعضی از آدم‌ها چنان دچار شور و اشتیاقی برای کارشون هستن و تاثیرگذار میشن مثل استیو جابز. یعنی خصیصه بارز این آدم‌ها نسبت به بقیه آدم‌ها چیه؟ کم کم از مطالعات خودم به این نتیجه پی بردم که 3 تا ویژگی بارز هست که این آدم‌ها رو از بقیه آدم‌ها متمایز میکنه. اولین خصیصه بارز اینه که بدونین از زندگیتون چی میخوان، یا به قول معروف میگن که become your self expert، یعنی اینکه متخصص شناخت خودتون بشین. بدونین از زندگیتون چی میخواین و به دنبال اون برین و در پی اون مهمترین چیزش اینه که روی نقاط قوت خودتون تمرکز کنین. حالا چطوری بفهمیم که از زندگی چی میخواین و تو چه کاری خوب هستیم؟ این هستش که know your unique strengths، یعنی اینکه نقاط قوت منحصر به فرد خودتون رو بدونین که چیا هستن. چیزهایی که آدما حاضرن که به خاطرش به شما پول بدن یا ازتون تشکر کنن. اون چه کاریه که وقتی از خواب بیدار میشی دوست داری که اون کار رو انجام بدی. آقای تام راث که نویسنده کتاب Strength Finder هستن که خیلی کتاب خوبیه، بهتون پیشنهاد میکنم که این کتاب رو بخونینش. توی اون اگه بخونین این کتاب متوجه میشین و بهتون کمک میکنه که چطوری بتونین نقاط قوت خودتون رو پیدا کنین. 2-3 تا کوت خیلی یا نقل قول معروفی داره این کتاب که میخوام یکیشو برای شما بخونم که خیلی قشنگه و میگه The key to human development is building on who you are already. یعنی چی؟ یعنی اینکه اون کلید یا رمز موفقیت برای بهتر شدن شخصیتتون این هست که روی آن چیزی که اون فاوندیشن، اون بیسی که از شما هست پایه بسازین و برین بالا. دومین نقل قولی که ایشون دارن اینه که میگه You cannot be anything you want to be but you can be a lot more of who you are already. که این یعنی شما نمیتونین همه چیز و همه کس باشین، ولی میتونین خیلی بیشتر از اون چیزی که در حال حاضر هستین بشین. دومین مورد اینه که بدونیم چه چیزی هست که واقعاً بهش اهمیت میدیم در تصمیم گیریامون، یعنی اون سلسله مراتبی که باعث میشه ما به یک تصمیم گیری مشخصی برسیم چیا هست. آیا خانواده برامون ارزش داره، سلامتی برامون ارزش داره، موفقیت شغلی، موفقیت کاری، موفقیت مالی، یا چه چیزهایی هستن که فی‌الواقع برامون بسیار دارای اهمیته. یعنی ارزشایی که برامون اهمیت دارن رو خوب بشناسیم تا بتونیم روی اونها وقت و زمان و انرژی رو بگذاریم. سومین مورد تجربهمون هست. همه ما دارای یه سری تجربیاتی تو زندگی هستیم. هممون داریم این زندگی رو زندگی میکنیم و هر روز با یه سری تجربه های جدیدی رو از این زندگی میگیریم که اگر بتونیم که اون تجربیاتمون رو در طول مسیر زندگیمون به کار ببریمشون، اون وقتی که راه موفقیت برامون هموارتر میشه. همه ما یه سری آدم‌هایی رو تو زندگیمون داریم که میگیم که وای خدای من این آدم چرا انقدر معروفه، چطوریه که انقدر موفقه. مثلا
نگاه میکنیم میگیم وای چرا انقدر محمد موفقه، چرا انقدر جف معروفه و دوست داریم که مثل اون آدم بشیم. اما نکته‌ای که داره اینه که به جای اینکه اون آدم رو هی نگاه بکنیم، بهتره که بریم یک دفتر برداریم و شروع کنیم آدم‌های مختلفی رو که می‌بینیم، هر خصیصه‌ای که تو هر کدوم از اون آدم‌ها می‌بینیم و توی دفتر خودمون شروع کنیم به یادداشت کردن. این باعث میشه که در گذر زمان ما یک دفتری داریم که پر از خصایصی هست که دوست داریم اونها رو داشته باشیم و میتونه در آینده به ما خیلی کمک بکنه. وقتی که شما به ارزش‌هاتون، تجربیاتتون و دریاچه سان فرانسیسکو رفته بود و اونجا انگار یه مسابقات شنایی بوده و یه سری آدم می‌خواستن که توی اون دریاچه شنا بکنن و اولش خیلی شروع کرده به ترسیدن به خاطر اینکه از آب‌های عمیق و تاریک می‌ترسیده، ولی یه فردی اومده بهش گفته که نترس، بپر و فقط شنا کن و ادامه بده. اگر که می‌ترسی که کوسه بهت حمله بکنه، اینو بدون که 79 نفر دیگه آدم هم دارن توی مسابقه شرکت می‌کنن و در کل 80 نفر آدم هستن و شانس این که بخواد از بین این 80 نفر تو رو کوسه مورد حملاتش قرار بده بسیار پایینه. پس برو، تو میتونی و تلاشتو بکن. و حرفای اون آدم باعث شد که اون روز من پریدم و شنا کردم و به مقصد که میخواستم رسیدم. بعد از اینکه تمام شد و به مقصد رسیدم و اون ور دریاچه بودم، به این نتیجه رسیدم و متوجه شدم که 80% از شرکت کنندگان اون روز بچه‌هایی بین 9 تا 13 سال بودن. میخوام بهتون بگم که شهامت داشتن و تشویق دیگران به انجام یک کاری که غیر ممکن به نظر میاد خیلی قشنگه و ما خیلی وقتا میتونیم اینا رو در بچه‌ها میبینیم که شما رو تشویق به یک کاری میکنن و در مورد موانع کمتر بهتون میگن، به شما این جرأت رو میدن که تو اون مسیری که درسته پا رو بذارین. وقتی که از آب بیرون اومده بودم و بقیه رو دیدم که داشتن برام دست میزدن، جیغ میکشیدن و برام خوشحال بودن و تشویقم میکردن، همونجوری که داشتم به دریاچه نگاه میکردم که بقیه شرکت کننده ها رو ببینم، دیدم یه پسری از اون دور داره میاد که داره نزدیک و نزدیکتر میشه به خط انتهای مسیر و واقعا خسته است، طوری که هر لحظه امکان داره که غرق بشه و داره خودش رو به زور میکشونه. و من داشتم نگاه میکردم، یه دفعه دیدم که 2 تا از والدین، پدر و یه مادری، سریعا رفتن وارد آب شدن و به کمک اون کودک شتافتن. بعد از اینکه اون کودک رو از آب در آوردن، متوجه شدم که اون کودک معلول بوده. شما تصور بکنید که چه تعداد آدمی به این بچه گفتن که تو نمیتونی، کار بسیار سختیه، از پسش بر نمیای، ولش کن، مگه مجبوری؟ ولی اون آدم رفت و تمام تلاشش رو کرد و به خودش رو ثابت کرد و به موفقیت رسید که تونست اون مسیر رو تا انتها طی بکنه. میخوام بهتون بگم که باید گاهی وقتا به صدای درونی خودتون بیشتر از اطرافیانی که شما رو مایوس میکنن توجه کنید. یکی از راه‌های خوب اینه که دور و برتون رو با آدم‌هایی پر بکنید که شما رو تشویق به انجام کارهایی که دوستش دارین میکنن. به قول جیم ران میگه شما مجموعه‌ای از 5 نفر از آدم‌هایی هستید که دور و بر خودتون رو باهاشون پر کردین. پس چه خوبه که عاقلانه تصمیم بگیریم که چه کسانی رو دور و بر خودمون داریم.
تا حالا شده که از بین شماها کسی باشه که چنین علاقه‌ای به کاری داشته باشه و بخواد وقت و زمان و انرژی خودش رو صرف یک کاری بکنه که همه بخوان بهش بگن نمیشه؟ بذارید بهتون بگم من اون آدم بودم. اسکات دینسون توی یکی از سخنرانی‌هاش داره میگه که من اون آدمی بودم که حدود 4 سال از زندگی خودم رو وقف کاری کردم که بهش بسیار علاقه داشتم، زمان گذاشتم، انرژی براش گذاشتم ولی در اون آخرا که داشتم واقعا ناامید می شدم از اینکه بخوام به نتیجه‌ای برسه این کار، ناگهان با یه گروهی توی سان فرانسیسکو مواجه شدم، با یه سری آدما برخورد داشتم که بذارین از یکیشون براتون بگم که به طور مثال اون خط برای من بسیار الهام بخش بود و اون این بود که این آدم با فقط تنها 2 بار وبلاگ و نوشته منتشر کردن در وبلاگ خودش خرج خانواده 8 نفره خودش رو میداد و وقتی من اون آدم رو دیدم سعی کردم که با جدیت بیشتری روی کار خودم تمرکز بگذارم و زمان بگذارم و به اون چیزی که میخوام برسم. در واقع بعد اون سعی کردم که زمان و وقت و انرژی خودم رو بیشتر حول اینطور آدما که برام الهام بخش هستن بگذرونم. رو کردم که باهاشون مراوده بیشتر کردن، باهاشون ورزش میرفتم، باهاشون آبجو میخوردم و بعد از حدود 6 ماه دیدم که رشد اون بیزینسی که من داشتم 10 برابر شده بود و بعد از حدود 12 ماه اون رشد به 160 برابر رسیده بود. اینطوریه که میخوام بهتون بگم چطوریه که آدم‌های دور و برتون و تأثیر آدم‌ها تو زندگی شما چطوری میتونه باشه. که هست اینه که وقتی من رفتم توی اون گروه توی سان فرانسیسکو متوجه شدم که هر کدومشون مشغول یک بیزینسی بودن، هر کدومشون بیزینس مخصوص به خودشونو داشتن و داشتن براش تلاش میکردن. انگاری که بیزینس داشتن یک چیز نرمالی بود، چون اینکه همه آدم‌ها بیزینس خودشونو داشتن و من اونجا بود که با خودم فکر کردم من چطوری میتونم بیزینس خودم رو ارتقا ببخشم، من چطوری میتونم تو کار خودم پیشرفت بکنم. و در واقع اینه که اهمیت داره که شما لازم نیست که دنیاتون رو کاملا تغییر بدین، فقط لازمه که آدمای اطرافتون رو تغییر بدین. برگردیم به 3 نکته اصلی که بهتون گفتم: ارزش، تجربه و نقاط قوت شاخص خودتون. یک نکته‌ای که در هر 3 تای اینها مشترکه اونه که هر 3 تا از این خصیصه تحت کنترل شما هستن. یعنی هیچ کس نمیتونه بیاد برای شما محدودیت بگذاره، هیچ کس نمیتونه بیاد بهتون بگه شما نمیتونی آدمای دور و برتون رو عوض کنین. ولی یه سری از کارها هستن که تحت کنترل شما نیستن. مثلا وقتی شما از کارتون اخراج میشین یا مثلا وقتی تصادف میکنین، اینا تحت کنترل شما نیستن. ولی این 3 تا خصیصه‌ای که بهشون اشاره کردم هر 3 تاشون تحت کنترل شما هستند. مسئله اینه که هر کاری که بهش علاقه داری برو سراغ اون کسی که توی اون کار بهترینه. یعنی حتی اگر شده که به بافندگی علاقه داری، برو سراغ آدمی که دیوونه بافندگیه و اون وقت چرا باید این کار رو انجام بدی؟ به خاطر اینکه از نشست و برخاست با اینجور آدم‌ها شما یاد میگیری یه سری خصوصی‌های ریزی که بعداً خیلی در آینده میتونه بهتون کمک بکنه. در واقع مسئله اصلی استیو جابز شدن یا گاندی شدن نیست. مسئله اینه که شما بتونی نقاط قوت خودتو بشناسی، کاری که بهش علاقه داری رو بشناسی و سعی بکنی تاثیر یونیک خودتو توی این دنیا داشته باشی. حالا که صحبت از گاندی شد، بذار یه چیزی رو بهت بگم. گاندی یک نقل قول خیلی معروفی داره که توی اون میگه اول تو رو نادیدت میگیرن، بعد شروع میکنن به مسخره کردنه، سپس شروع میکنن به جنگ کردن باهات و مقابله باهات و در آخر تو هستی که برنده میشی. میتونی دور و بر خودت رو با آدم‌هایی پر بکنی که بهت بگن تو نمیتونی، این کار سخته، ولش کن، تو از پسش بر نمیای، ولی در عوض میتونی دور خودت رو با دسته دیگه از آدما پر بکنی که تو رو تشویقت میکنن، که برات دست میزنن، که بهت آفرین میگن و در واقع این آدم‌ها بهت کمک میکنن که بهتر و سریعتر بتونی اون چیزی که بهش علاقه داری رو در خودت شکوفا کنی و به موفقیت برسی. پس نترس
دست به کشف خودت بزن و اون چیزی که علاقه‌مند هستی رو جلو ببر و این کار رو نه تنها فقط برای خودت بلکه برای دیگران هم انجام بده. چیزی رو پیدا بکن که برات الهام بخش باشه و بتونی توی اون کار به نقاط بالایی برسی. با این کار تو میشی اون آدمی که برای دیگران الهام بخشه، تو میشی چراغ راه دیگران، تو میشی الهام بخش دیگران. پس این کار رو، این لطف رو نه تنها در حق خودت بلکه در حق سایر آدم‌هایی که تو این دنیا هستن هم انجام بده و کاری که دوست داری رو جلو ببر. این اون چیزیه که باعث ایجاد تغییر توی این دنیا میشه. این بود از سخنرانی امروزمون از آقای اسکات دینسمور. امیدوارم که از این سخنرانی لذت برده باشین و اگر که نظر و کامنتی دارین توی کامنت ها برای من بنویسین. خیلی خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنین و اینکه روز خیلی خوبی داشته باشین. خداحافظ.